شروع فیلم با نیروهای ویژه ارتشه. یه کارخونه مخروبه رو دارن محاصره میکنن. یه کارخونه که قاچاقچیای مواد اونجا کارشون جاساز کردن مواد توی معده ملته. بین نیروهای تک‌تیرانداز به اسم لنگ فانگ ما با فانگ خیلی کار داریم. نیروهای PLA وارد عمل میشن و خیلی سوسکی نگهبانا رو افقی میکنن. حالا وقتشه یه هجوم اساسی کنن. میرزن توی ساختمون و همه رو قلقم میکنن، اما اصل کاری داستان این داداش کچلمون ووجی داره فرار میکنه. انگار پیش بینی این اتفاق هم کرده باشه. توی کل کارخونه مواد منفجره کار گذاشته بوده و با انفجارشون کلی تلفات هم میگیره، ولی کمکی بهش نمیکنه. ووجی با یه گروگان پشت یه دیوار بتونی پناه گرفته. از اینجا نه راه پس داره نه راه پیش. از هیچ زاویه‌ای نمیشه به ووجی شلیک کرد. اگه تیر خطا هم بره گروگان کشته میشه. واسه همین فرمانده دستور عقب نشینی میده. اما لنگ فانگ اینجوریه که به همین راحتی نمیذارن بری داداش. موقعیت خودش رو عوض میکنه و نشونو گیری میکنه. ووجی درسته توی تیر رس نیست، اما دیوار بتونی که پشتش قایم شده چرا؟ این کار لنگ فانگ نافرمانی از دستوره، اما انگار اهمیتی براش نداره. شروع میکنه تیراندازی به دیوار بتونی تا بتونه یه حفره رو توش ایجاد بکنه. بعد از تیر دوم گلوله رد میشه و ووجی کارش تمومه. درسته عملیات موفقیت آمیز بود، اما لنگ فانگ باید جواب پس بده بابت کاری که کرده. فرمانده میگه کاری که تو کرده نافرمانیه. مهمترین چیزی که توی ارتش بخششی براش وجود نداره. بهم بگو احتمال خطا رفتن تیرت چقدر بوده سرگرد؟ لنگ فانگ میگه 50% قربان. فرمانده میگه اون وقت تو با این وجود این کارو کردی درسته؟ اگه 50% دوم عمل میکرد و خطا میرفت چی؟ لنگ فانگ میگه من به کار خودم مطمئن بودم. حتی اگه بازخواستم بشم نسبت به کاری که کردم پشیمونی ندارم قربان. بین تیم بالارده های فرمانده زنم هست که از حاضر جوابی لنگ فانگ خوشش اومده. لنگ فانگ فعلا بابت کاری که کرده بره بازداشت تا براش تعیین تکلیف بشه. کاراکتر بعدی که باهاش کار داریم برادر ووجی یعنی دانگ، یه خلافکار گردن کلفت مواد و قاچاق انسان. چند وقتی توی فیلیپین زندگی میکنه و الان هم پلیس فیلیپین اومده برای بازداشت کردنش. همه چیز اوکیه و انگار هیچ دردسری وجود نداره. وقتی از خونه میارنش بیرون وای میسته تا سیگارش رو روشن کنه و بوم، همون موقع یه گروه از سربازای مزدور سر میرسن. یه گروه مزدور آمریکایی که برای پول کار میکنن. الان هم صاحب کارشون همین عزیز دله. سلاحایی که استفاده میکنن سلاح سنگینه، اینجوری که اصابت گلوله صرفا نمیکشه، از جا میکنه. بعد سرویس کردن پلیسا دانگ برادر ووجی بدون حتی یه خراش نجات پیدا میکنه. میریم به مراسم خاک سپاری ووجی. دانگ صرفا یه خلافکار ساده نیست، یه گروه شبه نظامی درست درمون داره. واسه همین در افتادن باهاش خیلی پرهزینه است. جدا از اونها گروه مزدوران هست با ریاست تام کت. 4 تا ساک پر از دلار دستمزد تام و تیمشه برای پیدا کردن و کشتن لانگ فنگ. لانگ فنگ کجاست؟ همچنان توی سلول انفرادی ارتش. همون فرمانده زن اومده توی اتاق سر وقتش. اسم فرمانده شایونه. بهش میگه توی اتاق تصمیم گیری الان 2 تا گروه داریم. یه سری‌ها میخوان اخراجت کنن، یه سری‌ها میگن نه باید به ترفی بدن. میدونی کدوم گروه قدرت بیشتری داره؟ گروه اول. اما من برات یه راه نجات دارم. چیزی در مورد گروه گرگای مبارز شنیدی تا حالا؟ دانگ فنگ میگه بله قربان، یه گروه از سربازای ویژه که توی گارد آزادی بخش کار میکنن. شایان میگه خوبه، معرفیت میکنم همونجا. یه گردان از سربازای کله خر، دقیقاً مثل خودت. فردا صبح لنگ فانگ معرفی میشه به گردان گرگای مبارز. برای اینکه برسوننش به مقر باید آویزون از هلیکوپتر بشه و مسیر رو بره. حالا چراشو نمیدونم. وقتی میرسه به منطقه یهویی از ناکجا آباد سربازا و تانکاشون سبز میشه. لنگ فن رو تقسیم میکنن و میشه عضو گروه AF گردان. فردا صبح کل نیروها رو تقسیم به 2 تا گروه آبی و قرمز کردن. گروه گرگای مبارز هم شدن گروه قرمز رنگ. دارن میرن سمت جنوب چین، یه نقطه مرزی برای برگزاری یه آزمایش بزرگ. وقتی به منطقه تحت نفوذ دشمن نزدیک میشن، همه با چتر میپرن پایین. نزدیک منطقه‌ای که فرود اومدن یه پایگاهو پیدا میکنن. انگار که پایگاه فرمانده یه گروه رقیب باشه. فرمانده دستور حمله میده، اما لنگ فانگ میگه مطمئنی میخواین این کارو بکنیم؟ این چیزی که من دارم میبینم بیشتر شبیه طلسته. فرمانده روبش میکنه و میگه انگاری فراموش کردی یه سرباز بیشتر نیستی. الانم از گروهان جدا شو تا سر وقت بهت یه درس حسابی بدم. لنگ فن و 2 نفر دیگه میمونن برای پشتیبانی. به محض وارد شدن مابقی به منطقه قیچی میشن و مانور باخت میدن. یه امتیاز منفی برای گرگای مبارز. اینجوری که معلومه لنگ فنگ حدسش درست بوده. لنگ فنگ رد یه کوادکو
هلیکوپتر رو میزنه و سر در میاره از مقر فرماندهی گروه حریف، یعنی مستقیم میزنه توی خال. با ترکوندن چند تا بمب فکر اتاق فرماندهی میفهمه که چه اتفاقی افتاده. وقتی فرمانده تیم حریف میره که فرار کنه، لانگ فنگ از پشت سر میزنتش و فرمانده تیم حریف از بازی حذف میشه. یه امتیاز توپل برای گرگای مبارز. اما مانور همچنان ادامه داره. شب لانگ فنگ و 2 از همرزمانش توی چادر دارن استراحت میکنن که چند تا سرباز با عجله میان سمتشون، انگار از یه چیزی فرار میکنن. اما چی؟ گله گرگا حمله کرده به گردان گرگای مبارز. لانگ فنگ و بقیه شروع میکنن تیراندازی، بعد از اون با سرنیزه از خودشون دفاع میکنن. انقدر مقاومت میکنن و گرگ میکشن که ما بقیه بیخیال میشن و فرار میکنن. همون موقع شب یه اتفاق مهم دیگه هم داره میفته. تامکت و نیروهاش رسیدن به جنوب چین، دقیقاً همون منطقه‌ای که ارتش داره مانور میده. مختصات دقیق لانگ فنگ رو هم پیدا کردن. فردا صبح همه خرکیف از اینکه فرماندهشون رو زدیم، کلی گرگ لت و پار کردیم، توی جنگل دارن میرن که نارنجک منفجر میشه و پاتک میخورن. چیزی که مشخصه تیرا و انفجارا دیگه فیک نیست، همه چیز واقعیه. لانگ فنگ گزارش میده، میگه به ما حمله شده، این دیگه جزء مانور نیست قربان، نیروهای خارجی بهمون حمله کردن. لانگ فنگ رد اسنایپر حریفو میزنه، سعی میکنه یه جوری خودشو بهش برسونه، اینطوری حواسش رو از بقیه هم پرت میکنه و بقیه اجازه فرار کردن دارن. توی همین شرایط که لانگ فنگ درگیر اسنایپره، تامکت میره سراغ رفقای لانگ فنگ و رفیقشو میکشه. لانگ سر میرسه اما یه خورده دیر شده. با از دست دادن سلاحش مجبور به فرار میشه، اما تام دنبالش نمیره، فعلا بیخیالش میشه. نیروهای کمکی سر رسیدن، دیگه شرایط فرق کرده، همه چیز جدی شده. به خاک کشور چین حمله شده. تام و بقیه با ماشیناشون فرار میکنن. 2 هلیکوپتر شروع میکنن به تعقیب کردنشون. ماشینا وسط مسیر از هم جدا میشن تا شرایط واسه فرار کردن بهتر باشه. اما یکی از جیبا کله میشه و تقریبا نصف نیروهای تام به فنا میرن. چیز زیادی نمونده بود که خود تامی هم به فنا بره. ارتش چین تحتوی داستان در آورده. تام یه ارتشی بازنشسته است، چند وقتی توی عراق و افغانستان بوده. بعد از بازنشستگی از ارتش شده یه مزدور. بقیه اعضای تیمم دقیقاً همین تیپی. الانم دارم برای یه بابای کار میکنم به اسم داین که خودش هم چند روز پیش وارد خاک چین شده. لانگ فنگ جنازه همرزمش رو روی دوشش گرفته و داره با خودش میبره سمت دشتای باز، جایی که هلیکوپترها بتونن فرود بیان. هواپیما برای ارتش سلاح و تجهیزات میرزه پایین. سلاحهای تماماً جنگی برای مقابله کردن با گروه تام. جنازه همرزم لانگ فنگ رو هم با هلیکوپتر از وسط میدون جنگ خارج میکنن. گرگای مبارز آماده دفاع از مرزهای چینن. از لحاظ تعدادی قطعا خیلی بیشتر از مزدوران، اما تام و بقیه جنگ چیروکیو خیلی خوب بلدن. وسط رودخونه گروهان میخوره به تله و کلی تلفات میده. تعدادشون کمتر میشه اما به پیشروی ادامه میدن. اما انگاری تله‌های انفجاری که کار گذاشتن 1-2 نیست. لانگ فنگ و گروهش دوباره پاتک میخورن. اسنایپر روی تک تکشون دید مستقیم داره، کافیه دست با خطا کنن تا کارشون رو بسازه. یکی از سربازا زخمی شده و کسی نمیتونه بکشتش عقب، چون توی تیررس مستقیم اسنایپره. هر کسی که بهش نزدیک بشه کشته میشه. سرباز رو به لانگ فنگ میکنه و میگه فقط خلاصم کن، همین. اما لانگ فنگ یه کار دیگه میکنه. کل گروه شروع میکنن شلیک کردن به تنه یه درخت. گلوله ها درخت رو از پا در میاره و دید اسنایپر محدود میشه. لانگ فنگ سینه خیز میره سمت رفیقش و میکشتش عقب. لانگ فنگ میخواد همون نقشه رو دوباره اجرا بکنه، شروع کنه دویدن تا حواس اسنایپر رو بکشه سمت خودش. اینجوری بقیه مهلت پیدا میکنن تا موضع درست خودشون رو پیدا کنن. تایم پناه گرفتن لانگ فنگ برای تیر نخوردن فقط 2.3 ثانیه است. فاصله جا زدن تیر بعدی و شلیک کردنش. بازی‌ها خوب اجرا میکنه. لانگ فنگ میرسه بالا سر اسنایپر و خلاصش میکنه. اما اسنایپر تنها نیست، تامکت پشتیبانش بوده. سمت لانگ فنگ شلیک میکنه، اما یه جسته ریز و فنگ یه بار دیگه قصر در میره. از اون طرف ارتش داره کارو دست میگیره و تک تک سربازای تامیو میکشه. یکی از سربازای آنورمال یه گولاخ 2 متریه، طرف باش درگیر میشه. بعد تموم شدن گلوله ها جنگ میشه تن به تن، با چاقو میافتن به جون هم. سرباز چینی خاک میکنه و از پشت گردن میخواد خفش کنه، اما انگاری کارساز نیست. یه نارنجک برمیداره تا هم طرف و هم خودشو بتره کنه. اما قبل از انفجار نارنجک همرزمش میاد و نجاتش میده. دوست گولاخمون تنهایی سوخاری میشه. تام همچنان مشغول تله کار گذاشتن و به فنا دادن ارتشه. لانگ فنگ وسط جنگل تامو میبینه و میفته دنبالش. تام هم شروع میکنه به فرار کردن تا لانگ فنو بکشه سمت همون جایی که خودش مین کار گذاشته. نتیجه هم میده. لانگ فنگ پاش میره روی یه مین ضد نفر. شروع میکنه سریع چاله کندن دورش تا یه جوری موج انفجار رو کم بکنه و خودش رو نجات بده. بعد کندن چاله از روی مین میپره و مین منفجر میشه، اما لانگ فنگ زنده میمونه. لانگ فنگ همچنان دنبال تام میدوه. تام داره میره سمت مرز تا از خاک
که چین فرار کنه. لانگ فنگ قبل از رسیدن از پشت سر بهش شلیک میکنه اما تیر کاری نیست. حالا با هم دیگه با کولت درگیر میشن. تیراشون تمام میشه اما کسی کشته نمیشه. درگیری میره سمت گلاویز شدن و مبارزه با چاقو. تام فنگو زمین میزنه و چاقو رو میذاره بیخ گلوش تا کارو تموم کنه، اما فنگ همون چاقو رو تقدیم خود تامی میکنه و تامی هم کشته میشه. از مزدورا کسی نمونده، انگار همه چیز تموم شده باشه. اما دانگ و نیروهاش لباس ارتش چین رو پوشیدن و به عنوان نیروهای پشتیبانی اومدن وسط میدون. اومدن تا لانگ فن رو پیدا کنن و کار نیمه تموم تامی رو به سرانجام برسونن. بین نیروها خود برادر ووجی یعنی دانگ هم هست. یه پزشک میرسه بالا سر فنگ، یه سرنگ در میاره که فنگ متوجه یه تتو روی دستش میشه. انگاری براش آشناست، برای همون تیم قاچاقچیاست. فنگ قبل از اینکه طرف بتونه سرنگو بهش بزنه برمیگردونه سمتش و تقدیم خودش میکنه. دانگ خودش سلاحو دست میگیره و شروع میکنه شلیک کردن. لانگ فنگ هم جنازه رو سپر میکنه و تک تک نیروها رو آشولاش میکنه. دانگ که میبینه اوضاع خرابه میخواد فرار بکنه سمت مرز تا از چین خارج بشه. از اون طرفم یه ارتش از نیروهای شبه نظامیش دارن میرسن، تعدادشون هم به هیچ عنوان کم نیست. اما لانگ قبل از اینکه بتونه قصر در بره سر نقطه صفر مرزی خفتشو میگیره. با رسیدن نیروهای پشتیبانی ارتش هم شبه نظامی‌ها غلاف میکنن و برمیگردن. برادر ووجی دستگیر میشه و به لانگ فین هم یه مدال شجاعت تقدیم میشه. سکانس آخرم لانگ فین و هاج خانوم کنار هم، ان شاءالله که خوشبخت بشن. سم سینما خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.